اگه شما هم با آرتریت درگیر هستید، خبر دارید که این گونه بیماری‌ها به دلیل التهابات بدن به وجود میاد و این نوع بیماری یعنی آرتریت یا التهاب مفاصل ارتباط مستقیم با التهابات روده دارند. ویدئویی که در حال تماشای اون هستید به درد تمام اشخاصی میخوره که با بیماری‌های التهابی مفاصل و بیماری‌های خودایمنی درگیر هستند. من در این ویدیو یک ویتامین رو خدمتتون عرض خواهم کرد و معرفی خواهم کرد تمام افرادی که این ویتامین رو مصرف میکنن درد و التهاب در اونها به طور فوق‌العاده کاهش پیدا میکنه. همونطور که گفتم آرتریت و التهاب مفاصل از روده شروع میشه. شما باید بدونید برای اینکه این التهابات در روده به وجود نیاد چه غذاهایی رو باید کنار بگذارید یا کمتر مصرف بکنید و چه چیزهایی رو هم باید استفاده بکنید. علاوه بر این ویتامین یک خوراکی ضد التهاب معرفی میکنم که به درمان تمام التهابات بدن کمک میکنه. اما دقت کنید یه نکته اساسی هم در پایان ویدیو دارم برای افرادی که گیاهخوار هستند. وقتی صحبت از آرتریت میشه شما با التهاب و آسیب به غضروف، درد و فرسایش مفاصل مواجه هستید. مردم برای کاهش درد داروهای ضد التهاب مصرف میکنن. مشکل اینجاست که داروها عوارض جانبی خیلی زیادی دارن، مثل خونریزی معده، زخم و مشکلات کلیوی و سایر عوارض. اگه استروئید مصرف کنید عوارض خیلی بدتر هست، مفاصل رو از بین میبره و سیستم ایمنی رو خیلی تضعیف میکنه. اسم ویتامینی که معرفی میکنم B3 هست. دو نوع ویتامین B3 داریم، نیاسین و نیاسینامید. نوع اول یعنی نیاسین برای لیپیدها و کلسترول خیلی خوب هست. نیاسینامید برای التهابات و آرتریت مصرف میشه. بهتر هست مقدار کمی از این ویتامین رو در طول روز به مرور مصرف کنید تا اینکه یک دفعه مقدار زیادی از اون رو وارد بدن بکنید. مثلا میتونید 100 تا 150 میلی گرم از این ویتامین رو بین 3 تا 5 بار در طی روز مصرف بکنید. حتی اگه مشکلات ژنتیکی داشته باشید باز هم این ویتامین به شما کمک میکنه که بیوشیمی بدنتون خیلی بهتر کار بکنه. نکته اول در مصرف این ویتامین هست که باید پروتئین کافی مصرف بکنید در حین مصرف این ویتامین. مثل تخم مرغ، چون این ویتامین بدون پروتئین کارکرد خوبی نداره در بدن. پروتئین باعث میشه که بدن شما در ترمیم مفاصل عملکرد خیلی خوبی داشته باشه. دوم اینکه باید از مصرف الکل پرهیز بکنه. در بدنمون تریپتوفان میتونه به ویتامین B3 تبدیل بشه، ولی رژیم غذایی اشتباه این اجازه رو به ما نمیده. مثلا اگه در رژیم غذاییمون ذرت زیادی رو مصرف بکنیم، ذرت میتونه تبدیل تریپتوفان به ویتامین B3 رو متوقف بکنه و با کمبود اون مواجه بشیم. و همچنین غذاهای فست فودی و غیر مفید هم میتونه بدن رو دچار کمبود ویتامین B3 بکنه. پیشنهاد نمی‌کنیم که این ویتامین درست قبل از خواب مصرف بشه و توصیه‌مون این هست که کم کم در طی روز مصرف بشه. اما خب مصرف اون در طی شب هم میتونه به بهبود خوابمون کمک بکنه. نیاسینامید که عرض کردم به شما انرژی بیشتر در حین ورزش میده. یک درمان طبیعی و کم هزینه است برای درمان آرتریت و جلوگیری از عوارض خطرناک داروها هست. اگه میخواید به طور ریشه آرتریت رو درمان بکنید به ادامه اطلاعات این ویدیو توجه کامل داشته باشید. غذاهایی رو که در ادامه نام میبرم و التهاب آور هستند رو مصرف میکنید باعث ایجاد سوراخ‌هایی در رودتون میشه و این دقیقاً همون مشکلی هست که به آرتریت ربط پیدا میکنه. بر سر غذاهایی که الان عرض میکنم در لایه سلولی نازک روده یک سری سوراخ‌هایی ایجاد میشه که اجازه میده مولکول‌های درشت غذا که به درستی تجزیه نشدن وارد بدن بشن. سیستم ایمنی این مولکول‌ها رو به صورت یک عامل بیگانه شناسایی میکنه و در نتیجه سعی میکنه اونها رو نابود بکنه و اینجاست که بدن شروع به تولید آنتیبادی و ایجاد حساسیت و آلرژی نسبت به غذاها میکنه. ببینیم کدوم غذاها باعث ایجاد سوراخ در روده میشن که بدن هم پاسخهایی مثل آرتریت میده. غذاهایی مثل الکل، شکر و فست فودها غذاهای فوق فرآوری شده‌ای هستند که 83% کالری هایی که در فروشگاه‌های مواد غذایی پیدا می‌کنید مربوط به غذاهای فوق فرآوری شده هستند که مضرن. و تعجب می‌کنیم که دستگاه گوارشمون چرا اینقدر بد کار میکنه. محصولات فرآوری شده و التهاب‌زای دیگه‌ای که معرفی میکنم ذرت هست. ذرت‌های آماده‌ای که به طور ژنتیکی دستکاری شدن و سمومی رو دارن که باعث میشه فلوی روده ما تداخل پیدا بکنه و در چه مشکلات دیگه‌ای رو مثل التهاب به وجود بیاره. دوم ماده التهاب‌زا سویا هست. سویاهایی که دستکاری ژنتیکی شدن.
ذرت و سویایی که دستکاری شدن میتونه روده رو تحریک بکنه و التهابات رو بدتر بکنن. اینها رو به خاطر این عرض میکنم که همونطور که قبلا هم گفتم آرتریت از التهابات روده شروع میشه و باید از اونجا و از ریشه جلوشو بگیریم. روغن‌های گیاهی مثل کانولا، سویا و روغن ذرت خیلی التهابزا هستن. اما در مورد لبنیات 2 نوع پروتئین شیر داریم، همون A1 و A2. نوع A2 برای افرادی که آرتریت دارند نوع A2 رو مصرف بکنن و از کره و پنیر گوسفندی و بز استفاده بکنن. یعنی محصولات لبنی بز و گوسفند التهابات کمتری رو نسبت به بقیه ایجاد میکنن. گلوتن که از غلات ایجاد میشه التهابات بسیار بدی رو به وجود میاره. بیشتر افرادی که آرتریت دارن نمیدونن که غلاتی که مصرف میکنن خودش عامل اصلی بسیاری از التهابات در بدن اونهاست. اما راه مبارزه با این التهابات که بر اثر این مواد خوراکی ایجاد شده اینه که سطح گلوتامین در بدن رو افزایش بدیم. یعنی دنبال غذاهایی باشیم و استفاده کنیم که سطح گلوتامین بالایی دارن. گلوتامین یک آمینو اسید هست برای سلول‌های روده و واحدهای سلول‌های گیاهی رو تشکیل میده. داخل روده بزرگ رو پوشش میده و در نتیجه سیستم ایمنی بدن رو افزایش میده. سلول‌های روده خیلی به گلوتامین نیاز دارن. در واقع از کل گلوتامین بدن حدود 30% رو سلول‌های روده هستن که برای خودشون نگه میدارن. پس گلوتامین از آسیب به روده و سوراخ شدن اون و در نتیجه التهابات جلوگیری میکنه. بهترین غذایی که حاوی بیشترین میزان گلوتامین هست گوشت گاوه. اما ماده غذایی که شاید سعی میکنن یه مقدار بدنامش بکنن به دلایل مختلف. گوشت گاو یک پروتئین فوق‌العاده هست که درمانی هست، به بهبود روده و کاهش التهابات مختلف ناشی از اون کمک میکنه. چه بیماری خودایمنی داشته باشید، چه مشکلات التهابی مثل درد مفاصل، البته گلوتامین رو به صورت مکمل هم میتونید مصرف کنید، ولی خب بهترین منبعش به روش طبیعی هست که گوشت گاو رو استفاده بکنید. این رژیم غذایی که پر از کربوهیدرات و غلات داره باعث نفع روده رو باعث میشه. قبلا باورشون این بود که فیبر تنها عامل لازم برای هضم غذا هست، اما تحقیقات نشون داده گلوتامین گوشت گاو التهابات روده رو از بین میبره و شما میتونید شاهد بهبود آرتروز و آرتریت در بدنتون باشید. اگه گیاهخوار هستید و دنبال یک منبع گیاهی خوب برای تامین گلوتامین هستید، کلم بهترین پیشنهاد هست. در واقع گوشت و کلم سرشار از ماده گلوتامین هستن، ولی خب افراد گیاهخوار مثلا باید کلم رو مصرف کنه. برای درمان زخم معده، زخم روده و التهابات گوارشی رو کاهش میده. افرادی که نمیتونن خیلی از سبزیجات فیبرها رو مصرف بکنن با کلم به راحتی کنار میان. اگه بتونید کلم تخمیر شده همون کلم ترش رو مصرف بکنید، علاوه بر گلوتامین پروبیوتیک های مفید دیگه هم به بدنتون خواهد رسید و همچنین مواد غذایی دیگه که گلوتامین بالا دارن رو میخوام معرفی کنم. پنیر بز و گوسفند، تخم مرغ، ماهی و آب قلم هست که سرشار از گلوتامین هست و برای بهبود دردهای آرتریت و دردهای مفصل مفید هستش. دوستان عزیز، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً اگه براتون مطلب مفید و آموزنده‌ای داشته لایک و سابسکرایب کنید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید. همیشه مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.